شهبانو جزئیاتی رو اعلام کردن که کمتر جایی شنیده شده که برخلاف رسم که عروس باید بعد از 3 بار سوال عاقد بله رو بگن، شهبانو همون بار اول بله رو گفتن و باعث خنده کل مهمانها میشه. شهبانو حلقه‌ای برای شاه نخریده بود چون نمیدونست برای شاه چه حلقه‌ای بخره که اردشیر زاهدی حلقه خودشو در میاره و به شهبانو میده. حلقه‌ای که شاه تا آخرین روز زندگیش توی دستش بود و الان توی دست شهبانو قرار داره. سلام، نازنین هستم. به چنل مگافکت خوش اومدید. شهبانو فرح پهلوی متولد 22 مهر 1317 در تهران به دنیا اومدن. فرح دیبا تنها فرزند سهراب دیبا و فریده قطبی بود. پدر شهبانو توی ارتش نوین رضاشاه استخدام شد. پدرشون در سال 1326 به خاطر بیماری سرطان معده فوت میکنن. سهراب دیبا زمانی که شهبانو 6 ساله بودن توی مدرسه ایتالیایی ایشون رو نامنویسی میکنن و توی 10 سالگی به مدرسه ژان دارک تهران میره. بعد مدت کوتاهی به عنوان کاپیتان تیم بسکتبال انتخاب شد و 3 بارم تیم بسکتبال ژان دارک به سرپرستی فرح قهرمان تهران شد. شهبانو 3 سال آخر دبیرستان رو توی دبیرستان فرانسوی رازی گذروند و دیپلم خودشون رو در سال 1336 از این دبیرستان گرفتن. شهبانو توی امتحانات دیپلم شاگرد اول شد و از مدرسه معماری فرانسه پذیرش گرفت. فرح دیبا سعی کردن از بورس تحصیلی استفاده کنن ولی موفق نشدن. شهبانو در این باره در کتابشون نوشتن روزهای درازی رو در وزارت آموزش و پرورش گذروندم بدون اینکه کسی راه چاره‌ای به من نشون بده. حتی خود وزیر که با ما آشنا بود کاری از پیش نبرد. کلاس‌های درس معماری در پاریس شروع شده بود و در نخستین روزهای پاییز به سوی پاریس پرواز کردم. فرح دیبا در 7 خرداد 1338 برای اولین بار با محمد رضا شاه که برای دیدار رسمی و گفتگو با ژنرال دوگل به کشور فرانسه رفته بود در سفارت ایران در پاریس آشنا شد. البته به این دیدار نمیشه گفت اولین بار، چون اولین باری که شهبانو شاه رو دیدن مربوط به سال 1325 که محمد رضا شاه 5 سال از به سلطنت رسیدنش میگذشت و تونسته بود با کمک سیاستمدار کاردان قوام السلطنه که هم پادشاه هم مردم از اون حمایت میکردن استالین رو به اجرای قولش وادار کنن. به همین خاطر در تاریخ 20 اردیبهشت 1325 ارتش شوروی شمال ایران به جز آذربایجان رو ترک کرد و آذربایجان اعلام خودمختاری کرده بود. سرانجام ارتش ایران تونست در 21 آذر 1325 وارد آذربایجان شه و تبریز رو آزاد کنه. خانواده شهبانو خیلی از این اتفاق خوشحال بودن. زمانی که باخبر میشن که پادشاه قراره بعد از بازگشت از آذربایجان از مرکز تهران بگذره، مردم به خیابان ریختن. به گفته شهبانو شاه قرار بود از خیابانی در محله اونا بگذره و ما به پشت بام گاراژی که در اون نزدیکی ها بود برای تماشا رفتیم و بالاخره شاه در بین جمعیت ظاهر شد. برای منی که کودک 8 ساله بودم منظره جالبی بود. این اولین باری بود که شهبانو محمد رضا شاه رو میبینن، ولی دیدار اصلی 12 سال بعد از اون اتفاق افتاد. شهبانو فرح که دانشجوی معماری در پاریس بود خبردار میشه که شاه قصد جدایی از همسرش ملکه ثریا رو داره. روزنامه ها می نوشتن که شاه برای ازدواج دنبال یه دختر جوان هستن. بعدها این موضوع باعث شوخی و خنده همدوره‌ای های غیر ایرانی شهبانو میشه. به گفته خودشون هنوز خاطره اون روزهای شاد یادشونه که دوستاشون میگفتن تو که زیبا هستی چرا با تو ازدواج نکنه؟ منم به شوخی میگفتم خب براش نامه بنویسید.
حتی یکی از دوستان دختر شهبانو به اسم میرمن که افغانی بودن توی پاریس از سفر اسپانیا برای شهبانو کارت پستالی رو امضا کرده بود و به شوخی نوشته بود فرح دیبا مساوی با فرح پهلوی. به این ترتیب هنوز خبری نشده بود نام فرح رو به فامیلی خاندان سلطنتی نوشته بود. هنوزم شهبانو این کارت رو یادگاری دارن. چند ماه بعد از این ماجراها محمد رضا شاه به فرانسه میرن که قرار بود توی سفارت ایران چند نفر از دانشجویان ایرانی رو برای ملاقات با ایشان دعوت کنن که شهبانو و فرح هم جز این افراد بودن. به گفته خود شهبانو اون روزو خوب به خاطر دارن، چون همون شب کل ماجرای دیدار رو برای مادرشون توی نامه نوشتن که چقدر شاه دوست داشتنی هستن و موهاشون تقریبا سفید شده و چشمان محزونی دارن. نمیدانیم مادر، چقدر از دیدن او خوشحال شدم، ولی طبق معمول دانشجویان خیلی اطراف شاه رو گرفته بودن که من با پاشنه‌های 7 سانتی به زحمت ایشان رو دیدم. وابسته فرنگی دستم رو گرفت تا جلو بیام و معرفی بشم. یکی از افرادی که در جلسه حاضر بود بعداً به من گفت که وقتی از سالن بیرون رفتم شاه من رو با چشماش دنبال کرده. تابستان 1338 شهبانو برای تعطیلات به ایران میاد و تصمیم میگیره هر طور شده بورس تحصیلی بگیره. توی اون دوران داماد خوشمشرب و معاشرتی شاه اردشیر زاهدی مسئول امور دانشجویان در خارج از کشور بود. اسفندیار دیبا عموی شهبانو که نظامی و آجودان شاه بود و اردشیر زاهدی رو از نزدیک میشناخت ترتیب ملاقات بین فرح دیبا و زاهدی رو فراهم میکنه. این دیدار برای همیشه سرنوشت دانشجوی معماری رو تغییر میده. اتفاقات رمانتیک بعدشو از زبان خود شهبانو باید شنید. به گفته ایشان آقای زاهدی بعد از اون دیدار و سوالهایی درباره کارهام گفتن که قصد دارن منو به همسرشون شاهدخت شهناز دختر ارشد محمد رضا شاه از ملکه فوزیه معرفی کنن. دیدار در خانه آنها در حصارک در شمال شمیران اتفاق افتاد. در بین دیدار صدای رفت و آمد شنیدم و ناگهان در باز شد و پادشاه وارد شدند. ایشان بسیار خندان بودند. اونقدر با خوشرویی و گرمی با من شروع به صحبت کرد که خیلی زود موقعیت رو فراموش کردم. شهبانو فرح بعد از مدتی که هنوز در تهران حضور داشتن دوباره به منزل شاهدخت شهناز دعوت میشن و دوباره شاه رو اونجا میبینن. رابطهشون تا جایی پیش میره که شاه بعضی مواقع با اتومبیل خودشون شهبانو رو به گردش میبرن که یه بارم برای پرواز با یه جت کوچیک رفتن که به خاطر مشکل فنی چرخها باز نشد و احتمال سقوط و مرگ داشت. حتی یه بارم از شهبانو دعوت میکنه که وسط تابستان تهران برای شنا به استخر کاخ بیاد. رابطه شاه و شهبانو در حال تغییر بود. شاید با این دعوت شاه قصد داشته شکل بدن شهبانو رو ببینه. تابستان به سرعت در حال تمام شدن بود. بعد از چند بار دید و بازدید برای چند هفته از شاه خبری نمیشه و زمان باز شدن دانشگاه‌ها و برگشتن به پاریس نزدیک بوده. به گفته خود شهبانو توی این مدت فهمیدم که بیشتر از همیشه شیفته شاه شدم. اگه شاه جای مهمی رو در زندگی من پیدا کرده شاید دلیلش این باشه که ایشانم همین علاقه رو به من پیدا کردن. من شیفته او شده بودم، شیفته چشمها، مژه‌های بلند و دستانش. من فقط به او فکر می کردم، ولی ایشان بدون شک قبل از این که به من فکر کند باید به 1001 مشکل غیر قابل تصور فکر می کرد. شاید من رو فراموش کرده بود. آیا باید بی سر و صدا به پاریس برمی گشتم؟ بعد از چند روز بیخبری به مهمانی منزل شاهدخت شهناز و اردشیر زاهدی دعوت شدم. شهبانو از دیدار شاه خوشحال و آرام بودند. بعد از خلوت شدن مهمانی و تنها شدن شاه و شهبانو و توضیح شاه در مورد 2 ازدواج قبلی به چشمای شهبانو فرح نگاه میکنن و از ایشان درخواست ازدواج میکنن
و شهبانو هم جواب مثبت میدن. نامزدی در 30 آبان 1338 به اطلاع همه رسانده شد و در روز 29 آذر 1338 در کاخ مرمر جشن عروسی برپا شد. سفره عقد مفصلی چیده شده بود. امام جمعه تهران خطبه عقد رو خوند. با توجه به تصاویری که از مراسم عروسی به جا مونده، شاه خندان و سیگار به دست بودن. شهبانو جزئیاتی رو اعلام کردند که کمتر جایی شنیده شده که برخلاف رسم که عروس باید بعد از 3 بار سوال عاقد بله رو بگن، شهبانو همون بار اول بله رو گفتن و باعث خنده کل مهمانها میشه. شهبانو حلقه‌ای برای شاه نخریده بود چون نمیدونست برای شاه چه حلقه‌ای بخره که اردشیر زاهدی حلقه خودشو در میاره و به شهبانو میده. حلقه‌ای که شاه تا آخرین روز زندگیش توی دستش بود و الان توی دست شهبانو قرار داره. با ازدواج شاه با شهبانو ایشان رسما اولیا حضرت فرح پهلوی نامیده شدند. با فرمان محمد رضا شاه در نوروز 1340 شهبانو که واژه پارسی هست و از دل تاریخ و ادبیات پارسی اومده و فرهنگستان زبان ایران اونو انتخاب کرده، جایگزین واژه ملکه که ریشه تازی داره شد. شهبانو شاه رو انسانی خجالتی و مهربان توصیف کردند. همسری که در زندگی خانوادگی هرگز عصبانی نمیشد و از کسی کینه به دل نمی گرفت. به گفته شهبانو در تمام طول سالهای همسری شاه فقط 1 بار صدای بلند شاه رو شنیدن. اونم وقتی بود که شاه اتومبیلشون رو در نوشهر میروندن. شهبانو از سرعت زیاد میترسیدن که شاه در جواب گلایه‌های شهبانو درباره رانندگی با سرعت زیاد میگن بس کن، من 50 سال رانندم. و هیچ بار دیگه‌ای رو به خاطر نداره که شاه عصبانی شده باشه. شهبانو در گفتگویی با خبرنگار روزنامه تایمز لندن گفتن زندگی من وقف خدمت به ملت ایران خواهد شد. من وقت و نیروی خود را صرف خدمت به کشورم خواهم کرد و خواهم کوشید تا میدان کار و فعالیت برای زنان ایرانی روز به روز وسیع‌تر شود. شهبانو در 12 دی سال 1338 از سازمان چای در لاهیجان بازدید کردند. در این بازدید درباره گسترش کشت چای و بی‌نیاز ساختن کشور از ورود چای خارجی دستورهایی دادند. در روز 9 آبان 1339 والا حضرت کوروش رضا پهلوی ولیعهد ایران در زایشگاه زنان در خیابان مولوی به دنیا اومد. شاهنشاه و شهبانو دارای 3 فرزند دیگه هم شدند. شاه دخت فرهناز پهلوی زاده 22 اسفند 1341، شاهپور علی رضا زاده 8 اردیبهشت 1345 و شاهدخت لیلا زاده 7 فروردین 1349. در ادامه میخوام سازمانهای تحت ریاست شهبانو فرح پهلوی و مسئولیت‌های رسمی ایشان رو براتون بگم. در کنار پرورش فرزندانشون، ریاست شماری از سازمانهای پزشکی، فرهنگی، ورزشی، آموزشی و رفاه اجتماعی رو به عهده گرفتن. دفتر مخصوص ایشان تا سال 1357 دارای 40 کارمند و 4 بخش بود: بخش آموزش و پرورش، بخش بهداشت و درمان، بخش رفاه اجتماعی و بخش فرهنگ و هنر. علاوه بر مسئولیت‌های رسمی و سازمان‌هایی که گفتم، ریاست کمیته برنامه‌ریزی جشن‌های 2500 سال بنیانگذاری شاهنشاهی ایران رو به عهده داشتند. در چارچوب برنامه‌ریزی این جشن‌ها 3200 دبستان در سرتاسر کشور از طرف مردم ایران و با پول مردم ایران ساخته شد و برج شهیاد آریامهر در تهران ساخته شد. در طول برنامه عمرانی 4 که با پیروزی سازمان کشورهای صادرکننده نفت بر غرب همزمان بود، درآمد کشور بالا رفت و هر سال میلیاردها به بودجه برنامه عمرانی 4 اضافه شد. با برنامه عمرانی 4 در ساختار بنیادی کشور سرمایه‌گذاری گسترده‌ای انجام شد که میشه به ساختن سدها،
جاده ها و راه ها، شبکه های ارتباطی از راه دور، فرودگاه ها، پخش های سراسری برنامه های تلویزیونی، ساختن هتل ها و گسترش جهانگردی و توریسم اشاره کرد. شهبانو همسر خودشون محمد رضا شاه رو توی دیدارهای رسمی به خارج از کشور همراهی می کرد و در پیشباز شاهان و رئیس جمهورهای دیگر کشورها که برای دیدار رسمی به ایران می اومدن در کنار شاه بودن. همچنین شهبانو به چندین سفر رسمی به دیگر کشورها بدون شاه رفتن. شهبانو در سرتاسر ایران موزه ها، ساختمان های ماندنی و پارک های زیادی ساختن که به چند موردش در اینجا اشاره می کنم. تالار شهر، موزه هنرهای معاصر تهران، موزه فرش ایران، پارک شاهنشاهی، پارک فرح، پارک جمشیدیه، کتابخانه اختصاصی کاخ نیاوران و فرهنگسرای نیاوران. شهبانو در چارچوب فعالیت‌هاشون به عنوان شهبانوی ایران از استان‌های ایران بازدید کردند. این بازدیدها برای آگاه شدن از شرایط زندگی مردم بومی، آوردن پروژه‌های اقتصادی، اجتماعی و رفاهی و سرپرستی اونها بود. برای نمونه از جذامخانه بابا باقی در آسایشگاه بابا باقی هم دیدن کردند. شهبانو دانشگاه بوعلی سینا رو در درازای سفر خودشون به همدان افتتاح کردند. با دستور و پشتیبانی شهبانو در سفرهای خودشون به استان فارس، آثار تاریخی این استان رو ترمیم و قابل بهره برداری کردند. حمام وکیل نوسازی شد و ارگ کریم خان به موزه صنایع دستی تبدیل شد. شهبانو 22 اسفند 1344 برای بالا بردن دانش نونهالان ایران کتاب دخترک دریا رو برگردان و نگارگری کردند که در چاپخانه وزارت فرهنگ و هنر به چاپ رسید. برگردان و نقاشی کتاب دخترک دریا از طرف ایشان در همه رسانه‌های بین‌المللی ستایش شد. این کتاب نوشته هانس کریستیان اندرسون است که شهبانو اون رو به زبان پارسی برگردونده و نگارگری زیبای اون رو هم خود شهبانو انجام دادن. در سال 2002 شهبانو دلگذشت خودشون کهندیارا رو دور از وطن به چاپ رسوندن. این کتاب به همه زبانهای زنده دنیا برگردان شده. شهبانو تا آخرین لحظات زندگی محمد رضا شاه در زمان سخت رفتن از ایران و بیماری در کنار همسرشون بودن. شهبانو از زمان مرگ شاه تا به امروز حتی در سالهای ناآرامی مصر هر ساله در سالگرد درگذشت شاه برای همسرشون در آرامگاه یادبود برگزار میکنن. به گفته شهبانو لحظه ای از یاد همسرشون بیرون نمیان. روزی که مراسم خاکسپاری انجام شد هنوز باور نداشتم که واقعا شاه از دنیا رفته. دوستان عزیز، ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. لطفاً زیر این پست کامنت انگلیسی بذارید که حسابتون نپره. ممنون از همراهیتون.